سلام دوستان، امیدوارم که خوب باشید و همیشه سالم باشید. امیدوارم اصلا نیاز نداشته باشید، ولی اگه اینجا رسیدید و چیزی پیش اومد، نیاز به دکتر شد یا چشم پزشک، دندان پزشک، میتونید از سایت دکتر لیب یا مایا دکترهایی که هستند رو پیدا کنید و بتونید قرار ملاقات بگیرید. برای دکتر لیب اگه پزشک عمومی میخواید، اگه پزشک متخصص میخواید، باید پزشک عمومیتون بنویسه. پس حتما باید اول پزشک عمومی داشته باشید. مدسن جنرالیست میشه پزشک عمومی و اینجا شهری که هستید رو مینویسید. به این توجه کنید که برای بعضی شهرها تقریبا پیدا کردن دکتر عمومی تقریبا محاله، چون که بیشتر دکترها قبلا مریض داشتن و حاضر نیستن مریض جدید رو بپذیرن. پس حتما اگه خواستید راندوو بگیرید، قرار ملاقات بگیرید، باید بهشون زنگ بزنید، ببینید که اول بهشون بگید من اولین بار دارم میام اینجا، آیا مریض جدید رو قبول میکنید یا نه، که اگه گفتن نه، بی خودی وقتتون گرفته نشه. برگرفتن وقتم بعضی از افراد، بعضی از دکترها آنلاین میتونید وقت ازشون بگیرید، بسته به شهری که هستید. بعضیاشون باید حتما تلفنی زنگ بزنید. راندوو رو میزنید. به این توجه بکنید که اینجا نوشته در دسترس ترین تاریخ کیه. مثلا برای این دکتر 21 فوریه است. اگه کارتون خیلی ارجنت، حتما بیمارستان برید و اصلا لازم نیست که اگه امیدوارم اینطور نباشه، ولی اگه حالتون بده حتما بیمارستان یا کلینیک های عمومی برید یا خصوصی، فرقی نداره خیلی قیمتشون. ولی اگه نه میخواید که مدسان ختان داشته باشید، باید حتما راندوو بگیرید و یه دونه پزشک عمومی برید و حتما این کار رو بکنید که توی پروندهتون، توی ایمیلی، تو قسمت مدسان ختان یه دونه دکتر به اسم پزشک خانواده‌تون داشته باشید. تاریخ‌ها رو نگاه کنید. مثلا اینجا هیچ تاریخی آنلاین وجود نداره که شما بخواید راندوو بگیرید. حتما باید بهشون زنگ بزنید. شماره رو کجا میتونید پیدا کنید؟ اول این مهمه که اینجا رو چک کنید که کخت و ویتال رو قبول میکنه یا نه، چون بعضی از دکترها کارت سلامت رو قبول نمیکنن و شما باید همون مبلغ رو نقدی بپردازید و گاهی این مبلغ گرونتر میشه. ولی اگه بیمه دارید و براتون مهمه که بیمه این پول بیمه سلامتتون رو بیمه پرداخت بکنه و تقریبا رایگانه برای شما، حتما به این گزینه توجه کنید. اینجا میتونید زبانی رو که دکتر حرف میزنه ببینید و تعرفه‌ای که باید پرداخت بشه. اگه بیمه ندارید، فقط برای اینکه دکتر رو ببینید، فقط برای یک بار 25 یورو باید بدید. شماره‌ای که میتونید بهش زنگ بزنید اینجا نیست. اینجا فقط باید به 15 زنگ بزنید که برای آمبولانسه. مثلا این دکتر رو میخوایم راندوو بگیریم، کارت ویتالش رو توجه میکنیم که داشته باشه، ولی این همونجوری که میبینید تعرف دکترها متفاوته. مثلا این دکتر 40 یورو میگیره اگه بیمه نداشته باشید. پس اگه بیمه ندارید و اوایل رسیدنتونه،
حتما قبلش به تعرفه ها توجه بکنید اگه بودجهتون محدوده و اینجا شماره نوشته شده. ساعتی هم که بازند و شما میتونید تماس بگیرید و راندوو بگیرید اینجا هست اگه آنلاین نخواهید بگیرید، که همونطور که میبینید میتونید زنگ بزنید و بهشون بگید که من اولین باره که میخوام بیام، آیا شما من رو قبول میکنید، بیمار جدید رو قبول میکنید یا نه. ازتون میپرسه که آیا قبلا بیمار این دکتر بودید، که اگه نبودید اولین باره میگید نه. بعد میگه که میخواید آنلاین باشه یا حضوری برید، که میزنید حضوری اگه میخواید حضوری برید. بعد میپرسه برای چی میخواید برید، که اینجا گزینه مدسان ترتان رو نداره. پرومیر کنسولت نه نداره. وقتی نداره بی خودی وقت نگیرید، چون هم وقت خودتون رو میگیرید، هم باید اون تعرفه رو پرداخت کنید، هم کلی باید صبر کنید. گاهی بر بعضی از شهرهای کوچیک اگه دکتر خاصی خواستید و نبود، مثلا دندان پزشک پیدا کردنش تو اورلان تقریبا خیلی سخته، میتونید برید پاریس، خیلی دور نیست، 1 ساعت و 7 دقیقه است با ترام، با قطار و آسونتره. اگه براتون مهمه دکترتون بتونه فارسی حرف بزنه، میتونید فیلتر کنید و توی زبان فارسی رو بزنید. همه دکترهایی رو که میتونن فارسی حرف بزنن و نزدیک پاریسن بهتون نشون میده و میتونید ساعت‌ها رو ببینید و اینم گاهی مهمه که مواظب باشید. اگه کارت ویتال ندارید و باید پول پرداخت کنید، به این توجه کنید گاهی بعضی دکترها فقط نقد قبول میکنن، بعضیاشون کارت بانکی و چک هم قبول میکنن. پس حتما قبل اینکه برید این قسمت رو چک کنید که ببینید اگه مثلا کارت قبول نکرد و پول نقد باید داشته باشید، قبل اینکه تشریف ببرید پول نقد رو از آبربانک بگیرید، که اگه اون موقع که رسیدید نزدیکتون آبربانک نبود مشکلی پیش نیاد. مثلا این دکتر میتونه انگلیسی، فرانسوی، هندی و فارسی حرف بزنه. شماره تماس و 26 و 50 یورو میگیره برای این. شما مدسان جنرالیست میخواید، اگه حالتون بده اورژانس هم میتونید بزنید و تاریخ ها رو براتون میاره که چه ساعتی میتونید. همونطور که میبینید میتونید این ساعت ها رو انتخاب بکنید. حالا گاهی بعضی از دکترها روی سایت دکتر لیب نیستن ولی روی سایت مایا هستن، پس میتونید اینجا هم سرچ بکنید. اینجا دیگه زبان فارسی نداره توی فیلتراش، ولی بازم همون رونده، بقیه چیزا مشابه. چیزی که شاید لازم داشته باشید بدونید اینه که شما میتونید چشم پزشکم برید هر چند بار که لازم شد توی سال، ولی اگه بیمتون کامله، یعنی کمپلمانتر سانته سولیدر دارید، توی هر 2 سال یک بار میتونید رایگان عینک، یعنی عدسی‌های عینک و فرم عینک رو رایگان بگیرید. اگه شماره چشمتون عوض شد، نخواید فرم عینک رو عوض کنید، لازم شد دکتر نوشت که عدسی‌ها عوض بشه،
بازم گرفتن عدسی با کمپلمنت سانته سولیدق اگه 2 سالم نشده باشه، مثلا 1 سال شده باشه، بازم رایگانه براتون. اگه کمپلمنت سانته سولیدق رو داشته باشید، داروها همشون رایگانه به جز داروهایی که گیاهی هن و یا هزینه خیلی کمی باید پرداخت بکنید. داروهای گیاهی رو باید کامل، یا داروهایی که شیمیایی نیستند باید کامل پولشون رو پرداخت کنید. اگه یا یه چیزی باشه که ارجنت نباشه، مثلا خودتون میخواید دکتر براتون قطره چشم بنویسه، اونو باید خودتون پرداخت کنید. ولی معمولا دکتر رایگان میشه و دارو هم رایگان میشه. اینم از این. امیدوارم هیچ وقت لازم نباشه دکتر برید و این نکاتی بود که باید باهاتون در میون میذاشتم. چشم پزشک و دندان پزشک که دانتق میشه. البته اگه به چیزی نیاز دارید لغتش رو میتونید قبلش سرچ کنید. مثلا اگه متخصص کشیدن دندون عقل میخواید باید اون رو سرچ بکنید، چون که همه دندون پزشکان نمیتونن دندون عقل رو بکشن اینجا. دندون پزشک عادی فقط میتونه عکس بگیره و تشخیص بده که آیا نیازه به متخصص برید یا نه و بعدش بهتون نامه میده. برای چشم پزشکی این لغت رو باید سرچ کنید، افتالمولوژی، و بهتون جاهایی رو که چشم پزشکا هستن نشون میده و تاریخ هایی که شما میتونید قرار ملاقات بگیرید. شیرپرشین دانتق هم میتونید اگه به دندون پزشک نیاز داشتید برید، ولی اگه مثلا دندون گفتم عقل رو لازم باشه بکشید باید متخصص اون رو پیدا کنید. معمولا همه جا نیست و پیدا کردنش خیلی وقت میبره.